تشیدلک سام سرابی هستم، 15 جلسه از آموزش زبان تبتی رو در خدمتتون هستم. این جلسه ما در مورد در واقع زبان سانسکریت صحبت میکنیم و حروف و صداهایی که از زبان سانسکریت وارد زبان تبتی شدن و ما مجبور هستیم به خاطر اینکه اونها رو در زبان تبتی بنویسیم با رسم الخطی متفاوت بنویسیم. در واقع یک شیوه ابداعی بود از طرف تبتی ها تا بتونن این خطوط رو هم جایگزین بکنن و در زبان چو که بتونن اون رو بیارن. چو به معنای دارما هستش و آموزه های معنوی، که به معنای زبان هست. پو که یعنی زبان تبتی، چو که یعنی زبان دارما یا زبان مقدس. در زبان چوکه ما میبینیم که علائم مقدار متفاوته. جلسه پیش، جلسه 14 در مورد این صحبت کردیم. قرار شد این جلسه ما نمونه هایی رو برای شما بیاریم. خب ببینید، در اینجا یک ذکر بسیار مهم از زبان تبتی رو من برای شما میخونم. ام مانی پدم هونگ، ام مانی پدم هونگ. خب ام رو میبینیم. خب اول از همه این علامت برای شروع در واقع جمله به کار برده میشه و در ابتدای جمله گذاشته میشه و اینجا در آخر جمله اون حالت میخمانندی که هست انتهای یک در واقع جمله رو نشون میده. البته به صورت کامل، یعنی اون جمله تمام نشده و باید دوباره ادامه پیدا کنه. اما در اینجا ما دو تا خط میبینیم و این به نشانه این هستش که این جمله کاملا تمام شده. خب حالا جمله اول رو یا مانترای اول رو از چو که زبان دارما برای شما میخونیم. ام میبینید که آ ناروی که روش هست و علامت سانسکریتی که جلسه پیش توضیح دادیم. ام مانی، تا اینجا که عین همینه میبینیم که این قسمت فقط چی هستش؟ سانسکریت هست. پدمه هونگ. هونگ هم میبینیم که اینجا یک همزه آمده، یه ها آمده، یک ترکیب سانسکریت هست. خب در مورد تفسیر این ذکرها هم شاید اصلا یک جلسه جدا از کلاس به عنوان یک اینتروال من برای شما بذارم تا معانی اینها رو هم بدونین، چون بسیار مهم هست. اما حالا فعلا چون بحث رسم الخط هست، من وارد این مسئله نمیشم. ذکر بعدی که ذکر پدماسامبابا و بسیار مهم هستش و باز شروع میشه با این حالت، میخوانده میشه ام آ هونگ، ام آ هونگ بدرا گورو پدمه سیدی هونگ. خب به ترتیب ام سانسکریته، ام آ، ام آ، این آی سانسکریته، ام آ. ببین دو تا نقطه اینجا داره و بعد بهتره که خونده بشه آه، ام آه هونگ، دقیقا همون ترکیب که اونجا بود. وجرا، وجرا، این ب به جای و اومده. در زبان هندی وجرا یعنی الماس که نمادیست از خرد و یک وسیله‌ای که از مال خدایان در واقع هند برای مبارزه با بدی‌ها و پلیدی‌ها بوده، از رعد ساخته شده بوده. و این چون و رو در زبان تبتی ما نداریم، به جاش ب رو می‌ذاریم. پس خونده میشه وجرا. گورو، گورو کلمه هندی است به معنای معلم و استاد. پدمه به معنای گل نیلوفری. سیدی به معنای بذر. سیدی، ببینید این دی هم که میبینید اینجا یه د بالا هستش. سید هی، سید دی، دو تا د داره، دی دی، اینجا یه ها هستش و میبینید که کیکو هستش اینجا. دا دا تک، دا هتک، دا کیکو، تو دی، ببخشید سید دی. هونگ، هونگ هم که آخر است و پایان میشه. یک بار دیگه ذکرار میخونم. ام مانی پدمه هونگ، ام آ هونگ بدرا گورو پدما سیدی هونگ. امیدوارم از این جلسه خوشتون اومده باشه. از جلسه بعد وارد پو که یعنی زبان محاوره‌ای تبتی میشیم و شیوه محاوره‌ای اونها رو کار میکنیم و وارد گرامر اون میشیم و دیگه از جلسه بعد شما رسما وارد صحبت کردن
به زبان تبتی خواهید شد. امیدوارم که این جلسات مثمر برای شما بوده باشه. خیلی خوشحال شدم. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.